در بین دوستان من، خانم هایی که از دوستان من هستن، گاهی اوقات من ازشون خواهش میکنم که مدل طراحی من بشن برای شخصیت های شاهنامه. گاهی اوقات خودشون پیشنهاد میدن. یه چیز جالبی که یعنی وجه مشترکی که من بین این دوستان دیدم در رابطه با علاقهشون به شخصیت های شاهنامه، عمدتاً میتونم بگم تمامشون یه جورایی شخصیت مورد علاقهشون گردآفرید بود. تقریبا همشون از من خواستن که پورتری اونا رو به عنوان شخصیت گردآفرید کار کنم، که حالا اون زیاد جواب نداد. هنوز موفق نشدیم فیگور یا شخصیتی رو پیدا کنم که نزدیک به اون باشه. در واقع سعی کردم یه مجموعه ای از اون چهره ها رو من کار کنم و اون چی که در میاد از بین تمام اون چهره ها بشه سمبل گردآفرید. گردآفرید کسی بود که رو در روی سهراب قرار گرفت و از محافظین دژ سفید بودند. زمانی که سهراب حمله میکنه به ایران و فرمانده دژ هژیر بوده و گردآفرید دختر گژدهم، چون که این توی شاهنامه بر مبنای وزن حساب شعر گاهی اوقات گژدهم من خوندم، گاهی اوقات هم گژدهم، و دختر گژدهم بوده. سهراب حمله میکنه به دژ سفید که از دژهای محافظ بوده، مرزی بوده، و هژیر که میره به حساب مقابله کنه از سهراب شکست میخوره و سهراب اون رو اسیر میکنه. اینجاست که گردآفرید وارد میدون میشه و به نبرد سهراب میره و توی نبرد هم سلاح اصلیش کمان بوده، تیر و کمان بوده که سهراب رو زیر رگبار تیر میگیره. سهراب سپرش رو میگیره جلو و میره و با نیزه حمله میکنه به گردآفرید و زره گردآفرید پاره میشه، از هم باز میشه و موهاش از زیر زره میزنه بیرون، یعنی وقتی زرهش باز میشه. و سهراب تازه متوجه میشه که این یک زن هست، دختری است که اومده که به زورم تونست حریفش بشه. و توی شاهنامه میگه بدانه سهراب که او دختر است، سر موی او در افسر است. شگفت آمدش شگفت آمدش گفت از ایران سپاه، چنین دختر آید به آوردگاه. چنین دختر آید به آوردگاه، سواران جنگی به روز نبرد. برآرند بر چرخ گردنده گرد. همچین چیزی تو همین حدود الان دقیقا حضور ذهن کامل ندارم، ولی یک همچین چیزیه. میگه خب ای الان اومد ما رو چکمال کرد، حالا دیگه بقیهشون بیان چی میشه. سهراب وقتی باز میکنه اون زره رو و میبینه که گردآفرید در واقع یک زن هست، یک دل نه 100 دل عاشقش میشه. گردآفرید میخواد فرار کنه از چنگش، کمن میندازه و میگیرتش و میارتش طرف خودش و گردآفرید بهش میگه که
فکر نکن حالا خیلی سرنگی توی این قضیه. به زودی رستم خبردار میشه و شاه ایران میفهمه، رستم رو میخواد بیاد کمک و حریف اون نمیشی و حتی بهش پیشنهاد صلح میده. میگه حالا این قلعه رو تو دیگه در هر صورت میگیری، چون که حالا اونا هم برنامه دیگه ای داشتن که بعدا مشخص میشه و میگه تو قلعه رو در هر صورت میگیری و پیشنهاد صلح بهش میده. و گاهی اوقات یک مصرع شاهنامه خودش یک کتابه. میگه نباید گه آشتی کرد جنگ. میگه که چی بود؟ کنون لشکر و دژ به فرمان توست، نباید گه آشتی جنگ جست. و این نباید گه آشتی جنگ جست خودش دقیقا میشه تو یک کتاب نوشت راجبش. از این قطعات زیاد داره شاهنامه، مثلا در رابطه با اون داستان ایرج میگه جهان خواستی گرفتی خون مریز. خلاصه بهش میگه که ببین شما اومدین و اوکی گرفتید اینجا رو، این قلعه رو هم گرفتی و دیگه ادامه نده به جنگ و بیا من خودم راهنماییت میکنم که وارد قلعه شی. بهش هم میگه نگاه کن الان همه نبرد ما رو دیدن، خیلی هم کم نیاوردیم جلوی تو، نهایتا هم میگن که نگاه کن حریف یه دختر شد که از نظر فیزیکی ممکنه ضعیفتر از تو باشه ولی به راحتی هم نتونستی پیروز بشی به اون. هر دو طرف هم دیدن، بیا جنگو بی خیال شد. در واقع اینجا گردآفرید از قدرت زنانه استفاده میکنه. البته به نظر من بزرگترین اشتباهات آقایون اینه که بخوان با خانوما در بیفتن و این میدونه که عاشقش شده، میدونه و خود گردآفریدم ظاهرا علاقه‌مند شده بوده بهش و بهش میگه که آقا بیا و چیز کن، من ببرمت، خودم در قلعه رو برات باز کن. سهراب هم میگه باشه. میرن دم قلعه، میپره تو قلعه، در قلعه رو میبنده، میگه بارو ببینیم بابا گری توفه‌ای من بیام زن تو بشم. و سهراب اینجا میفهمه که چه کلاهی سرش رفته و بعدش هم اینها قلعه رو شبانه ترک میکنن میرن و سهرابم وقتی وارد قلعه میشه به دنبال چیزی نمیگرده به جز گردآفرید، یعنی اون رو جستجو میکنه و عاشقش شده بوده و از این عشقم گریز نداشته. شاید اگر سهراب میموند و جنگ رو فراموش میکرد به اون تراژدی هم دچار نمیشد که به دست پدرش کشته بشه. القصه این آقای سهراب میگرده به دنبال گردآفرید و اون رو پیدا نمیکنه. همی جست گردآفرید و ندید، دلش مهر و پیوند او برگزید. و یک دژ خالی با یک قلب عاشق فقط نصیبش میشه در این میان. در شاهنامه این در رابطه با گردآفرید این نبوده که فقط این قدرت بسا فیزیکی حالا نزدیک به مردانه داشته و میتونسته بجنگه. در واقع پیروز جنگ در این نبرد زن بودن، زنانگی گردآفرید هست به نظر من. حالا هر کسی هم یه نظری. این چیزی برداشت من از شاهنامه تو این بخش، چون که توی نبرد گرچه
در میفته با سهراب، ولی حریفش نمیشه. البته هیچ که حریفش نمیشد. و این بیشتر این قدرت بوده. از طرف دیگه من احساس کردم یک حالت سمبولیک هم در سلاح گردآفرید وجود داشته. گردآفرید کمان بوده و در واقع اون به حساب حمله‌ای که میکنه به سهراب، میگه شروع کرد اینو زیر رگبار تیر قرار داد. شاید این رگبار تیر همان تیر عشق بود که به سهراب اثر کرد و تونست گردآفرید رو در نبرد پیروز کنه. و این نشانه به حساب که ظاهرا همون تیره، ولی به نظر من یه حالت سمبولیک هم داشته. و سلاح سهراب هم توی این نبرد، توی جنگ با هژیر و گردآفرید نیزه بوده. گردآفرید تا اونجایی که من یادمه دیگه هم اشاره‌ای بهش نشد توی شاهنامه و در همونجا تموم شد. یه بخش دیگه هم داره که وقتی اون نیزه رو میزنه و بلندش میکنه از روی اسب، گردآفرید با شمشیرش میزنه و اون نیزه رو میشکنه. و در واقع اینجاست که سهراب همون که عرض کردم خدمتون با کمند میگه از دست من نمیتونی در بری، که البته از دستش هم در رفت و در واقع سهراب به کمند گردآفرید در افتاد. من توی یکی از تابلوهایی که دارم کار میکنم برای شاهنامه که همین موضوع گردآفرید هست، چون که این طرحهایی که ملاحظه میفرمایید بیشتر اسکیس هست، توی اون در واقع گردآفرید من یه تغییر کوچیک در قضیه دادم و گردآفریده که کمند انداخته تا سهراب. و در واقع اینجا خواستم نشون بدم که در واقع سهرابه که شکار شده، نه گردآفرید.